फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. خیلی جا افتاده شدی. چای تو بخور. شنیدم ازدواج کردی. بله. ما رو هم دعوت نکردی. شما که نمی اومدی. چرا؟ به خاطر مشتی که تو صورتتون زدم. تو منو زده بودی؟ اون روزا انقدر درد کشیدم که یادم نیست تو هم زده بودی. اشکال نداره، تو زدی منم خوردم. مساوی شدیم، رفتی. بی خیال کینه‌ای نباشی. مساوی نیستیم داداش دانیال. شما یه طلب از من داری. حرف زدنت خیلی تغییر کرده. معلومه خانومت زن خوبیه. خیلی خوبه. خونه رو خریدن، اومدن اونجا میشینن. چرا این حرف رو زدی؟ الان باید از خوشحالی سکته کنم آره؟ گفتنش واجب بود داداش دانیال. بیرون یه تابلو زدن به اسم اختر احمد. یه دفعه بیاید اون طرفا ببینید تعجب میکنید. کلن همه چی عوض شده. وقتی میبینمشون چشامو میندازم پایین. حرف که میزنم بهشون میگم خواهر. حتی بهش گفتم برادر برای خواهر هر کاری میکنه. از صبح دارن با خانومم دعا میخونن، دنبال دعا میگردن. یه دعایی پیدا کردم که خانومم بهم گفت باید 7 بار بخوننش و 3 بار به آب فوتش کنن، بعد اون آبو بخورن. این باعث میشه که شما برگردی. پس حتما باید بیای ببینیش. به من گفتن اگه هر کاری برای خواهرت میخوای بکنی برو بهش بگو که یه بار بیاد منو ببینه. فقط یه بار. همونجا فهمیدم کار خیلی سختی ازم میخوان، ولی بهشون قول دادم. به خودم گفتم فوق شما میگی که نمیای دیگه. من نمیام آنتی. اشکال نداره. اصلا معلوم بود با حرف من نمیای. ولی اون دعا چی میشه؟ اونا به آب هم دعا خوندن هم خوردنش. اونو چی کار کنیم آقا دانیال؟ میخوای جلوی خواست خدا رو بگیری؟ داری منو میترسونی؟ نه داداش دانیال، بحث ترسوندن نیست. خیلیا تو شهرن که به این دعاها اعتقاد ندارن. نمیخواد بترسی. هیچی نمیشه. اونم چیزیش نمیشه. ولی طوری که با شور و شوق داره میخونه ببینیش یه اتفاقی میفته داداش دانیال. انگار قلبتون میخواد بیاد تو دهنتون. من چاییمو خوردم. حالا میتونم قسم بخورم و بگم که اومدم شما رو دیدم. هم بهتون گفتم بیاد، هم دعاها رو گفتم. ولی شما چرا بترسید؟ برای همین نمیای. اون مشت رو فراموش کنید. اگرم یادتون اومد قبولش کنید. بعد چی؟ دیگه چای سرد شده بود. یه قلوب چای خورد، دست داد و گفتش که خب حالا هر چی که گفت تو چی جواب دادی؟ اینو بگو. چی میگفتم؟ ترسیده بودم.
اون چی؟ کی میری؟ کجا؟ ببینیش دیگه. کی گفتم میخوام برم ها؟ من نمیرم. پس برای چی گفتی ترسیده بودم؟ یعنی یه جورایی یکم ترسیده بودم ولی خواب وقتی یکی چطوری میترسه یکم نمیترسه، کاملا میترسه. تو کلام میگه که یکم ترسیده بودم. مطمئنی؟ آره. اون چی؟ من کاملا ترسیدم. پس کی میری؟ باشه. اونجا تنها نرو. کوکوی عدس پختم. اولین بار درست کردم. گفتم اول برای شما بیارم. اگه خوب بود بعد بدم مانتی بخوره. اگه نه که فکر کردی من جون فدام اول اینجا چک کنی بعد بدی شوهرت بخوره؟ به به. بیا. اونم از اینه خیلی دوست داشت، ولی اون موقع بلد نبودم درست کنم، اما الان یاد گرفتم. چرا اون موقع یاد نگرفتی؟ اون موقع خیانت رو یاد گرفته بودم. وقتی دنبال خیانتی نمیتونی آشپزی رو برای با وفاها یاد بگیری. بشین دیگه، الان یه چای درست میکنم. امروز بعد ماه آرزوی زندگی کردم. مانتی اومد گفت ممکنه بیادش اینجا. منم که زود حرفش قبول کردم. از اون موقع تا الان منتظر دیدارشم. اگه یه وقت نیومد چی؟ خودم میدونم نمیاد. بی وفا رو کافر میدونه. کسی میره ملاقات یه کافر؟ وگرنه بابا جونش به خوابش میره. سلام خوشتی. سلام. داری جایی میری؟ آره. پیش خانم هانیه؟ نه، پیش مامانت. جدا؟ وای، اگه اینقدر تیپ بزن یا بری نمیذاره بیای که. منم از همین میترسم. حس میکنم برم اونجا نمیذاره دیگه برگردم. فکر من نباش بابا جون. من 3 سوته حاضر میشم و با راننده میام پیش شما. حالا اون حلقه رو درار دیگه، اگه ببینه سوال میکنه ها.
وقتی برگشتی دستت کن. اینو پیش خودت نگه دار. حسابی حالت خوبه داری میری ها؟ خوشتیپ شدم ها؟ بله. باشه پس تو هم دیگه برو. لباسمو عوض کنم میام. آفرین. وای الان داشتم میومدم پیشت. داره میاد مانتی. به افرا بگو یه دعایی بخونه که وقتی اومد نتونه برگرده. بهش میگی دیگه. باشه من برم یه لباس مناسب بپوشم. آهان به افرا بگو بیاد به هم کمک کنی. ممنون. تو 2 ساعت بعد بیا. دلت نمیخواد بری اونجا نه؟ نه نمیخوام. ولی تصمیممو گرفتم که برم. شما دوتا خوشحال میشید دیگه. برای همین. خانم هانیه چی میشه پس؟ نگران نباش. همه میگن که مردا خیلی بی‌وفا. باور کن راست میگن. بابای من نمیتونه بی‌وفا باشه. جدی میگی؟ بله. من برم. آره. وایسا بابا. مراقب خودت باش رفیق. میدونم خودت دلت نمیخواد بری. منم دلم نمیخواد بری. ولی مامان اون نقطه ضعفمه. رسید؟ نه تازه رفته. تا گوشی قطع کنم میرسه. خیلی دلم شور میزنه. آره مثل من. مثل من. میدونم. برای همین بهتون زنگ زدم. یه چیزی بپرسم خانم؟ بپرس. تو همچین ملاقات هایی ممکنه یکی بره و دیگه برنگرده؟ بابام بهم گفت اگه تو 2 ساعتی دیگه نیومدم تو بیا اونجا. بگو دیگه خانوم. همچین چیزی ممکنه؟ آره ممکنه. ببین حالا اگه اینطوری شد فردا میای مدرسه؟ اونا که میام. پس وقتی اومدی حلقه باباتم بگیر برام بیار. داری جایی میری؟ آره. کجا؟ همون خونه یکی از پله هاش. پایین اومدم اینجا. میدونی مهتاب وقتی بیش از حد بهمون احترام بشه
کسی مثل من نمیتونه هضمش کنه. یه جا وای میستیم و همشو بالا میاریم. حالا میخوام تمیزش کنم. فقط داری همینو با خودت میبری؟ از همینم خجالت میکشم که نکنه چیزیش مال تو باشه. میتونی چک کنی؟ چیزای ارزشمندی نیستن. ارزشمندون حسمون بود شهیار، عشقمون بود، اعتبارمون بود که یه لکه ننگ همشو نابود کرد. تو خونه‌ای که عشق نباشه هر چیز با ارزشی هم در نهایت ارزون میشه. دلم میخواد یه بار دیگه ازت عذرخواهی کنم، ولی با عذرخواهی چیزی درست نمیشه. طلاقم بده. نه، میدونی وقتی که طلاق بدم حس میکنم هنوز اختیاراتی دارم. نه، کاش میتونستم بگم مردی که لکه ننگ به بار میاره حق دادن طلاقو نداره. تو طلاق غیابی بگیر، خودم حق طلاقو بهت میدم. میتونم برم؟ حتما. خداحافظ. خداحافظ. وایسا. از کارت استعفا میدی؟ نه، تو اخراجم کن. تا اون موقع میام، حسابی هم دل به کار میدم. میخوای برسونمت؟ نه، خودم ماشین گرفتم. بعد از سالها کرایه ماشینمو میدم تا حد خودمو بفهمم. ببخشید، من خیلی اذیتت کردم. نه، منم که خیلی ناراحتت کردم. فکر میکردی هیچ وقت نمیبخشمت. میترسیدم نکنه منو نبخشی. خوبه که ما هیچ روحامی نداریم. من فقط تو رو نابود کردم، یا شاید خودمو. تو مهوش رو نابود کردی شهیار احمد. دانیال رو نابود کردی. اینا قبول ندارم. همچین زنی و مرد نابود نمیکنه. جرأتی که برای تخریب زندگی تو وجودشه اونه که نابودش میکنه. بیشتر از چشماش رویاهاشن که نابودش میکنن. اینجور زنا به این نگاه نمیکنن که چی به دست آوردن. اونا به دستاوردهای بقیه نگاه میکنن. اینجور زنا کور میشن. به بهونه کمک به نابینا هر کسی باهاشون همراه میشه و نیازی هم نیست که اون آدم حتما شهیار احمد باشه. بعدش آره، اگه جایی دانیال اختر رو دیدی بهش بگو ازم تشکر کنه. من بودم که بهش گفتم اگه زنی مرد دیگه یو برای خودش داشته باشه شوهرش هیچی نداره. وایسا. یه روز رفتم مهوش رو دیدم. بهش پول دادم و گفتم
میتونم بهت پول بدم، ولی شهیار رو نمیتونم. برای چی اینو گفتم؟ بگو. خودت بگو. نمیدونم، خودمم نمیدونم. تو دلم اومد و گفتم. شاید اما اینطوری هر چقدر شهیار احمدمون مثل تو بی وفا و سنگ دل باشه، باز نگهش میداریم، به کسی نمیدیم. پس قبل از رفتن فکر کن. ریاست رو بهت نمیدم، ولی میتونم برای رفت آمد بهت ماشین بدم. ممکنه ترفی هم داشته باشی، نیازی به یونیفرمم نداری، ولی نمیبخشمت. بعدم یه چیز دیگه، اگه الان میخوای بری باشه برو، ولی یادت باشه صبح توی دادگاه طلاقمو ازت میگیرم و تا شبم اخراجت میکنم. چرا داری میلرزی؟ چی فکر کردی؟ دستشو میگیره و با خودش میارتش؟ اول داشتم یاد میگرفتم مثل تو عاشق شم. اگه عشق اینقدر وفاداری و شور داره پس واقعا ارزششو داره، ولی این حالتو که میبینم خیلی میترسم. حسودیت میشه؟ برای چی رفته ببیندش؟ حس میکنی اگه حرف بزنن اونو ازت پس میگیره؟ نه، حسودیم نمیشه. میدونم که رفته پیشش داره باش حرف میزنه، ولی حس نمی کنم که دوباره بتونه برش گردونه. فقط حس میکنم از من دور میشه. سلام عرض شد. سلام. من افرا هستم داداش، همسر مانتی. درست. خوشبخت باشی. همچنین.
برای چی صورتتو میشوری؟ تا حالا هیچ وقت اینطوری ندیده بودمت. چون رفته مهوش رو ببینه اینطوری شدی؟ داری به چی نگاه میکنی؟ از این در میترسم. از همین جا بود که اومد تو. از همین جا بود که تو رفتی بیرون. دانیل لطفاً. چایی تو بخور دیگه. ممنون. امروزم دوباره تا منو دیدی سیگارتو خاموش کردی. انگار هنوز ازم میترسی. روحا میگفت خیلی خوش تیپ شدی. دوست ندارم خوشتیپ به نظر بیام. میدونی امروز چه روزیه؟ 17 نوامبر. مناسبتش چیه؟ چه مناسبتیه؟ امروز سالگرد آشناییمون بود. یادت رفته؟ یادم نرفته. خودم اونو فراموش کردم. تاریخی که گذشتی رفتی یادمه. اونو فراموش نمی‌کنم. चाल सीधी है रूठे दिनों की पलट कर कभी फिर वो मुड़ते नहीं हैं बड़ी चाल सीधी है रूठे दिनों की पलट कर कभी फिर वो मुड़ते नहीं हैं अगर टूट जाए तो जुड़ते नहीं हैं داری میری؟ نه درو باز کردم. دلم شور میزد. میدونی همه فکر میکردن وقتی ببینمت دیگه ولت نمیکنم و نمیرم، ولی خودم فکر نمیکردم.
اما الان انگار همینه. داره باد میاد، سرده، دلم میخواد زندگی کنم. اون روز همینجا وایساده بودم مهوش. ولی تو حتی برنگشتی نگام کنی. آره دیگه همینجا وایساده بودم. اونم که فکر میکرد تاجر خیلی بزرگیه. بهش گفتم بیاد همینجا وایسه. میخواست به خاطر طلاق زنم بهم 50 میلیون پول بده. میدونی مهوش، یکی بهم گفت اگه مرد همچین گناهی بکنه بیشتر زنا میبخشنشون. خب تو چرا اونو نمیبخشی؟ بخشیدم. من گفتم منم بخشیدمش، ولی اونم منو ببخشه، دست از سرم برداره. ولی تو دست از سرم بر نداشتی مهوش. میدونی من میگم که بهم خیانت شد. تو خیانت کردی دیگه، خیانت دیگه ادامش نده. اگه به تو هم خیانت شده دیگه نمیخواد برگردی و وفادار نگاه کنی. اون وقت چی کار کنی؟ میدونی هنوز نتونستم انتخاب کنم که قتل جرم بزرگتریه یا خیانت. قتل که فقط جون تو ازت میگیره، ولی خیانت قتل رو تو خودش داره اما جون تو نمیگیره. نه مهوش، لطفا نه، نزدیکم نیا، بهم دستم نزن، خواهش میکنم. لطفا. امروز فهمیدم که لمس کردنم یه حقی که هدیه داده شده به آدم. وقتی این حقو داری که لیاقتشو داشته باشی. حالا یه ذره فکر کن. لیاقتشو داری؟ نه دیگه، گوش کن. دیگه نه مهوش، نه. اگه من مردمم خواهش میکنم سر قبرم نیا.
آره خیلی نزدیکم نشو. باشه. من از خیانتکارا فاصله گرفتم مهوش. همون کاریو باهات میکنم که تو با عشق کردی. یه جوری میرم که دیگه نبینمت. از نزدیک که هیچی. خوابتم دیگه نمیبینم. دو ساعتی شده اومدم اینجا. قرار بود 2 ساعت بعد روحام بیاد مهوش. لطفاً اگه اومد خودت مراقبش باش. نذار بیشتر از این دلش بشکنه. بهم دست نزن. دست نزن بهم مهوش. لطفاً دست نزن. कहाँ जोड़ पाएंगे हम धड़कनों को कि दिल की तरह हम भी टूटे हुए हैं। कहाँ जोड़ पाएंगे हम धड़कनों को के दिल की तरह हम भी टूटे हुए हैं। حمله شدید قلبی بهش دست داده. سریع هپارین تزریق کنید. یه کانترم بهم بدین. شاید بایپس لازم بشه. متوجه حرفم شدید دیگه. باشه؟ چشم.
رو اشتباه از من مامان. بابا به هم میگفت اگه بیاد پیشتون ممکنه دیگه بر نگرد. ببخشید روحام کیه؟ منم. پسرم لطفاً بیا داخل، کارت دارم. شما نه، فقط روحام. بیمار بهمون گفته فقط روحامو صدا کنیم. شما بفرمایید بشینید. بله بابا. داری گریه میکنی؟ نه. یادته بابات قدرت توه. بله یادمه. من سکته قلبی کردم. میدونم. نخند بابا. نه میخندم رو. مامانت منو به خنده انداخته. اینو بر ندارید، نیاز به اکسیژن دارید. خواهش میکنم آقای دکتر، من خوبم. همگی مراقب باشید. هولتر قلب رو نگاه کنید، ریتمش نامنظم نشه. امروز مامانتو دیدم. وقتی دیدمش مثل قبل نبود. میدونی داشت راضی میکرد، عذرخواهی هم کرد. یادته قبلا که مهمون میومد الکی ازشون عذرخواهی میکرد. میدونی او نقطه ضعف منه. تو این سالها هیچ وقت فکرشم نمی کردم که باید بدون اون زندگی کنم. برای همین نتونستم ادامه بدم. برای همین اومدم اینجا. قبلا با هم دعوا میکرد و آشتی میکرد، همونطوری که تو رو دعوا میکرد و بعد آشتی میکرد.
اون موقع حس میکردم فقط مادر تو نیست، یه ذره مادر منم هست. اگه مامان بذاره و بره بچه چی کار میکنه؟ گریه نکن یا باشه. نه بابا. آفرین. بقیه حرفا رو بعدم میزنیم. الان بخواب بابا. نه رو بذار بیدار بمونم. بهم نگو بخواب. چرا بخوابم؟ باشه ببخشید، بیدار بمون بابا. بیدار باش. یه رازی رو بهت بگم. آره بابا. چند وقتی یاد بابام نمی افتادم. میدونی چرا؟ آخه چرا؟ تو خوابم نمی اومد. تو بیداری می اومد پیشم میشست. میپرسید کل روزو چیکار کردی؟ تو دفتر فرصت داری؟ رشوه که نمیگیری؟ ثبت نام روحام چی شد؟ ثبت نام که کردم میپرسید درساشو خوب میخونه یا نه؟ مشقاشو چک میکنی؟ بعدم میگفت به روحام بگو که آدم خیلی بزرگی میشه، خیلی بزرگ میشه. من حتما آدم بزرگی میشم بابا. یادت باشه که میگفت آدم بزرگ اونیه که تو جیبش حقوقش باشه، نه قیمتش. روحام یادت نره، این حرفم یادت بمونه. روحام دکتر تزریق انجام بدید. ضربان قلبش تو خوابت همو میبینی؟ بله دکتر. باشه بابا. من هر روز میام باشه. من هر روز میام باشه. آقا دانیال صدای منو میشنوید؟ آقا دانیال بابا. بچه رو ببرید بیرون سری لطفاً. روحام تو خوابت همو میبینی؟ آماده شوک باشید. روحام 3 تو خوابت هم دیگر رو میبینی؟ 1 3 2 1 روحام تو خوابت همو میبینی؟ بابا حالش خوبه؟ خیلی متاسفم خانم، دیگه بینمون نیستن.
بابام بهم گفت همش میاد بخوابم. بهم قول داد. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।